با عرض درود و سلام گرم به شما بینندگان عزیز و هموطنان عزیز ایرانی. امیدوارم که هر جای دنیا که هستین شاد و تندرست باشین و از اونجا که بینندگان عزیزی به طور مرتب این برنامه رو میبینن و پیام ها و نظرات خوبی میدن، خواستم باز هم به نوبه خودم از شما تشکر کنم. لطفا این برنامه ها را اطلاع رسانی کنید به دوستان و آشنایان خودتون، چرا که همونجوری که در برنامه قبلی هم گفتم ما بایستی یاد بگیریم تا یک تکنیک پیشگیری و یا درمان را به همدیگه هدیه بدیم. برای این کارم میتونید به سوشال میدیا و یوتیوب و تلگرام روزکلینیک مراجعه بکنید که تقریبا از A تا Z بدن و مدیریت و پیشگیری اون را برای شما تهیه کردیم و در دسترس همگی شما قرار داره. خب خیلی متشکرم از همه شما عزیزان که پایین برنامه نشستین. در این برنامه میخوام برای شما در رابطه با مدیریت نظام سلامت در حکومت آینده ایران تحت یک شرایط دموکراتیک و آزاد صحبت بکنم. خب در این مورد ما برنامه‌های مختلفی با مهمان‌ها و متخصصین مختلفی از نظام سلامت و رشته‌های دیگه داشتیم. یک وبینار خیلی خوبی در این مورد داشتیم که از متخصصین سلامت تا اقتصاددان و تا سیاستمدار و افراد مختلف طرح‌ها و بیانیه‌های خیلی خوبی رو اونجا مطرح کردن. ولی خب از اونجایی که نظام سلامت در کشور ما در یک حالت بحرانی به سر میبره و متاسفانه در بین مسئولین داخل کشور که به هیچ وجه در اولویت قرار نداره و به خاطر همین موضوع هم این بحران‌های مدیریت در نظام سلامت رو داریم که اصل مشکلات اون و مشکلات ناشی از این عدم مدیریت برمیگرده به شما بیماران عزیز. به همین لحاظ خواستم امروز در این برنامه این موضوع رو یکم بشکافم. خب همونجوری که گفتم حکومت فعلی به خاطر بیخردی، به خاطر بیعلمی، به خاطر رانت بودن مسئولین، به خاطر رانتی بودن مسئولین، به خاطر عدم سواد درست، به خاطر سهمیه بودن، پارتی بازی کردن، همه کسایی که در امور مدیریتی در نظام سلامت ما قرار دارن همه میدونین و میبینین که به یک جای وصلن و به همین خاطر افراد کارشناس و متعهد و متخصص در رأس امور قرار نگرفتن و همچنان این مشکل ادامه داشته و به همین دلیل حکمرانی سلامت یا همون مدیریت نظام سلامت در رده‌های بالا دچار مشکلات و بحران‌های خیلی شدیدی هست که این مشکلات میره تا اون رده‌های پایین مدیریتی و اونجاست که شمای بیمار ضربه اصلی را میخورید. و در رابطه با اینکه این بحران‌هایی که من نام میبرم ازشون چی هستن، ده‌ها سند و شواهد و مدرک وجود داره و همه خود شماها اون را از صبح تا شب لمس میکنید. کافیه یکیتون بیمار بشه و به یک دکتر مراجعه بکنه و اون مسیر مدیریت درمان را اگه بتونید با استانداردهای روز دنیا مقایسه بکنید متوجه میشید که اصلا مسیری وجود نداره. و اگر این یک جای مسیری وجود داشته باشه که برفرض یک جای یک بیمار ارجاع میدم به یک جای دیگه، باز نتایج درمان و مدیریت اون به خاطر عدم مدیریت درست نظام سلامت در کل به هیچ وجه به نفع و سود شما بیمار نیست و همه شماها تقریبا این رو لمس کردین. با توجه به اینکه ما در داخل کشور متخصصین خوب خیلی زیاد داریم، تقریبا اکثرشون خوبن، ولی خب میدونیم داشتن تخصص به طور فردی هرچند کمک میکنه و همکاران رشته پزشکی و پیراپزشکی در اکثر مواقع به شمای بیمار تا حد توان و امکان کمک میکنن، ولی وقتی مدیریت نباشه دیگه خودتون متوجه میشین که چقدر ضررهای زیادی را شما به عنوان بیمار میبینید. از کمبود دارو بگیرید تا گرونی دارو، از کمبود واکسینیشن بگیرید تا عدم با موقع بودن اینا، از پیشگیری بیماری ها بگیرید، از
قیمت و تعرفه ویزیت های دکتر و جراحی ها و عکسبرداری ها و اینا بگیرید و وقتی همه اینا رو کنار هم میگذاریم و به شرایط فعلی روحی روانی و جسمی مردم ما نگاه میکنیم، متوجه میشیم که این همه مشکلات به جز عدم مدیریت خوب ناشی از هیچی دیگه نمیتونه باشه. و بینندگان عزیز، شماها خودتون دیدید چقدر ما بیماری قلب و عروق در داخل کشور داریم، چقدر بیماری های روحی روانی، استرس، دپرشن زیاد شده، چقدر بیماری های دیابت، مرض قند یا فشار خون زیاد شده، بیماری های دستگاه اسکلت که من شخصا با اون خیلی در ارتباطم، صدها پیام در هفته میاد و وقتی مسیر مدیریت این پروسه درمانی را که من از بیمار میپرسم و باش صحبت میکنم میبینم کاملا برخلاف استانداردهای روز دنیا پیش میره و همه اینها یعنی حق و حقوق شما ضایع شدن. شما میرید پولتون میدین، زحمتتون میکشید، ولی اون کمردرد شما خوب نمیشه، اون فشار خون شما فقط با دارو خوب میشه، یا یه جایی که MRI لازم داره از مغز یا CT اسکن یا حتی کمردرد برای شما انجام بشه، ارجاع میشه با اون آزمایشگاه و مرکز عکس برداری که اون آقای دکتر با اون مرکز زد و بندی داره. به هر حال اینا رو من نمیخوام بهش بپردازم چون همه شما لمس میکنید. و دوستان اینو فراموش نکنیم که وقتی در یک کشور سلامت و سیاست‌های نظام سلامت و بهزیستی در اولویت نباشند، به هیچ وجه ما نمیتونیم در سایر شاخص‌ها پیشرفتی داشته باشیم. من اخیراً یک مقاله در اینجا نوشتم که در کیهان لندن چاپ شده، اینجا لینکشو میبینید. در واقع موضوع این مقاله اینه که مشکلات سلامت در نظام آینده ایران چجوری مدیریت بشن، در واقع اون حکمرانی سلامت به چه شاخصهایی نیاز داره و وظیفه تک تک ما برای ارتقاء این نظام سلامت در یک کشور آزاد و دموکراتیک چی هست. پس حتما برید این مقاله رو بخونید که بیشتر متوجه این نکات بشید. و دلیلم که اینو بیان میکنم برای اینکه ما همه مسئولیم دوستان. شما یه بیمار بگین خب این چه ربطی به من داره؟ بله، ربطش به شما اینه که شما وظیفتو در قبال پیشگیری از دیابت و بیماری قند باید بدونی. شما وظیفتو در قبال پیشگیری از فشار خون باید بدونی. شما اطلاعات و مسائل علمی کافی را در رابطه با مدیریت کمردرد باید بدونید. و اگه مدیریت و حکمرانی از اون بالا درست نباشه، اون همکار کاردرمان یا پزشک عمومی یا پرستار هم نمیتونه کارشو درست انجام بده، چون اون مدیریتش اجازه نمیده. مدیر بخش، مدیر رئیس بیمارستان، مدیر بالاتر از اون که تا میرسه به وزارت بهداشت یه پروتکلای دیگه ای دارن یا اصلا ندارن پروتکل، کاش 4 تا پروتکل لااقل غیر استانداردم داشتن. پروتکل میدونید برنامه از پیش طراحی شده و دیزاین شده بر مبنای شواهد علمی و شرایط اون محیط یا جامعه برای دستیابی به نتایج عالی برای بیماران هست. در واقع یک مسیر راه، همون نقشه راه که زیاد میشنویم. خب پس شرایط داخل رو میدونیم، ولی مشکل اصلی دوستان با تأخیر حکومت حل نمیشه. ببینید سیستم سلامت یک چیز خیلی وسیعه، از صدها تخصص که درش کار میکنن گرفته تا صدها مرکز آزمایشگاهی و غیره و دهها ادارجات و ارگانهای دیگه سلامت فقط تجویز یه سری دارو و یک جراحی نیست بینندگان. سلامت خیلی موضوع وسیع، از منابع طبیعی، از آب و هوا، از وضعیت آب، از وضعیت رفاهی شما که باعث بیماری ها میشه رو شامل میشه. به همین دلیل بود که ما با چندین تن از متخصصین خیلی نخبه و کاربلد هموطن ایرانی
از طی 1 سال پیش انجمن ملی سلامت رازی را ایجاد کردیم که در آن بتونیم این برنامه را برای مدیریت آینده ایران طراحی کنیم با توجه به داده‌ها و شرایط فعلی ایران که ما بررسی می‌کنیم. در حال تهیه این برنامه هستیم که در حکومت آینده به اون مسئولین مربوطین رو تحویل بدیم، بگیم بله اینه و این روش استانداردسازیه، از آموزش گرفته تا پیشگیری، تا دارو، تا واکسن، تا بیمارستان‌ها، تا آزمایشگاه‌ها و تا ده‌ها نقطه و ارگان دیگه، تا خانه بهداشتی حتی اینها رو شامل میشه. و برای اینکه بتونیم اینا رو استاندارد سازی بکنیم یک انرژی و بودجه و علم و تخصص خیلی زیادی لازمه که ما در انجمن ملی سلامت رازی مشغول این کار هستیم و امیدواریم که بتونیم این را با پروژه شکوفایی ایران هم لینک بدیم. البته در ارتباطیم و امیدوارم که این کار بتونه برای آینده ایران مفید و مؤثر باشه. در چند ماه گذشته هم همونجوری که اشاره کردم یک وبینار خیلی خوبی داشتیم که 10 نفر از کارشناسان مختلف، حتی اقتصاددان که خیلی اهمیت خاصی داره در تهیه و چون و چرای فاند و بودجه نظام سلامت گرفته تا امنیت ملی و همونجوری که در اون وبینار دیدید جناب بیژن کیان که از دوستان و عزیزان ملیگرای ایرانی هستند در اونجا به خوبی اشاره کردن که عدم مدیریت سلامت یعنی ضربه‌های خیلی بزرگی به وضعیت کل کشور از اقتصاد گرفته تا ارتقاء سایر بخش‌ها. دوستان وقتی یکی مغز سالم نداشته باشه، وقتی یکی بدن سالم نداشته باشه، به هیچ وجه نمیتونه به طور 100% فکر کنه، کار کنه، نیرو تولید کنه، مسائل اقتصادی رو حل بکنه، مسائل آموزشی رو حل بکنه. به همین خاطر است که ما اگه میخوایم حتی امنیت ملی کشورمون خوب باشه و دچار مشکلاتی نشیم، بایستی اول موضوع سلامت رو بهش بپردازیم. و به همین دلیل هم هست که دقیقاً در کشورهای اروپایی و غربی برای ارتقاء سایر قسمت‌های کشور اول به موضوع سلامت مردم می‌پردازند. وقتی که ما شاهد این هستیم که یک جوان ما به خاطر عدم پیدا کردن کار و یا کار مناسب برای خودش دچار دپرشن میشه، خب اون استعدادش از بین رفته. چرا که در شرایط عادی یک سیستم مدیریتی خوب میتونست اون جوان تبدیل به یک نابغه بکنه و نمونهش هم 10 میلیون ایرانی هستن که اومدن خارج و به خاطر مدیریت درست در نظام سلامت که اونها هم اون مشکلات اونها رو تونستن حل بکنن، این همین موفقیت ها در بین ایرانیان در خارج از کشور میبینیم. و یا قبل از این انقلاب بدبختی و انقلاب فجیعی که در کشورمون پیش اومد، محمد رضا شاه فقید اومد خانه بهداشت، سپاه بهداشت و 10 کار و پلن دیگه داشت برای اینکه بتونه سیستم مدیریت نظام سلامت رو بهتر بکنه، برای اینکه بتونه روی پیشگیری ها کار بکنه. هزاران هموطن و فرستاد خارج تا پزشکی رو بخونن، رشته مختلف رو بخونن، بیان به ایران. ولی متاسفانه با وقوع اون انقلاب شوم همه چیز تعطیل شد و مدیریت دست یه سری افراد بی سواد و بی خرد افتاد و اکنون شاهد این وقایع و بحران‌های عظیم در نظام سلامت ایران هستیم. نکته دیگه که میخواستم بهش اشاره بکنم که در مقاله که نوشتم به خوبی تحلیل شده، پرداختن به موضوع سلامت در بین اپوزیسیون و سیاستمداران هست. متاسفانه به خاطر عدم آموزش درست در رابطه با موضوعات سلامت از سنین کوچکی، از همون مدرسه ابتدایی تا دانشگاه ها، خیلی از مردم ما اصلا به سلامت اهمیتی نمیدن و به همین منوال همون افرادی که در کارهای سیاستی
و سیاست گذاری فعالیت دارن و یا در حال مبارزه با حکومت جعل و جور و فعلی هستن، آنها هم به سیاست چندان نمی پردازن. درسته در پروژه شکوفایی ایران متخصصین عزیز بنیاد نفتی یه بخشی هم به سلامت و بهداشت تخصص دادن، ولی خب کافی نیست. اونجا بیشتر به مسائل اقتصادی پرداختن، در صورتی که مسئله اقتصادی دوستان و یا مشکل اقتصادی فقط به تنهایی نمیتونه استاندارد سازی ایجاد بکنه. برای همین برای ارتقای نظام سلامت در حکومت آینده ما به یک برنامه از A تا Z نیاز داریم که شامل همه موارد استاندارد سازی نظام سلامت باشه و با توجه به شرایط فساد و کراپشن و عدم اخلاق حرفه‌ای و راندبازی که در نظام سلامت فعلی داریم، اگه چنین برنامه از الان تهیه نشه، این وضعیت بعد از حکومت فعلی خود به خود ادامه پیدا میکنه و اون موقع است که تا چشم بندیم با توجه به شرایط شلوغی های بعد از گذار، احتمالاً حوادث طبیعی که میتونه در کشور ما که از بی‌آبی تا زلزله تا هوای آلوده داریم میتونه مشکلات رو تشدید بکنه و اون موقع است که کادر درمان و متخصصین و مخصوصاً مسئولین وقت نمیتونن و فرصت اینو نخواهند داشت که به استانداردسازی بپردازن، چرا که وقتی آدم در مراحل اجرایی به امورات میپردازه انقدر مشکلات زیادن که فرصت این را که به یک طرح و برنامه بهتری را بخوایم بیایم ایجاد بکنیم و تهیه بکنیم و اجرا بکنیم و نخواهد داشت. به همون خاطر بدون تردید اگه از الان این برنامه تهیه نشه، این مشکلات در نظام سلامت آینده هم تا مقدار زیادی مشاهده خواهند شد و شاید بعد از 1-2 دهه بعداً یه عده‌ای بتونن اینو ارتقا بدن، ولی که کار بزرگی، کار وسیعی، در واقع کار یک وزارت بهداشت رو بایستی یک گروهی الان انجام بده که انجمن ملی سلامت رازی خوشبختانه با همت زیاد و با طور جدی داره به این کار انرژی میذاره و مشغوله و به طور کارگروه‌های مجزا این مسیر رو جلو میبریم و امیدواریم که شما عزیزانی که به فکر ملت و مردممون هستین و به فکر کشورتون هستین و توانایی اینو دارید که در انجمن ملی سلامت رازی به تهیه و پیشبرد این برنامه کمک کنید، حتما به ما پیام بدین. ایمیل و مشخصات انجمن ملی سلامت رازی رو اینجا بازم براتون میذارم و خواهشمندم که عزیزانی که توانو دارن، تالنت دارن و هوش و ذکاوت اینو دارن که یک نظام سلامت در یک حکومت آزاد دموکراتیک چجوری بایستی مدیریت بشه، با ما تماس بگیرین. ما به طور هفتگی جلسه داریم و جلساتمان هم همش به پیشبرد این اهداف از پیش تعیین شده پرداخته شده و خواهند رفت به همین منوال. پس امیدوارم که در این شرایط خاصی که این حکومت، من بارها گفتم دوستان، به طور عمد مسائل سلامت رو در اولویت قرار نداده و الا این همه مردم بیماری فشار خون نداشتن، این همه مردم بیماری قند نداشتن، این همه بیمار با آرتروز زانو و کمردرد و استرس و دپرشن و اینا نداشتیم. و اگه هم کسی بیمار میشد میدونست که اعتماد بکنه به اون سیستم و در اسرع وقت بهبودیشو به دست میاره. ما هم اون اعتماده که این حکومت با حواشی‌های مختلفی که ساخت بین مردم، در واقع بیماران و کادر درمان، از بین برد. چرا باید فکر میکنه یک متخصص ما یا یک پرستار، یک کاردرمان، یک فیزیوتراپیست زد و بند بکنه با یک مطب دیگه، با یک آزمایشگاه؟ چرا فکر میکنه یک متخصص ما 3 تا 4 تا 10 تا بیمار رو همزمان میبینه؟ دوستان، من شخصا به هیچ وجه اون فرد مقصر نمیدونم، مثلا نمیتونم اون فرد مقصر باشه وقتی که سیستم
غلط باشه، وقتی که یک فرد بیسواد بیخرد که به قیافش نگاه میکنی بیسوادی و نفهمی و بیشوری از قیافش میداره، اون شده مسئول خیلی بزرگی در نظام سلامت ما. به همون وزیرهای بهداشت ما نگاه بکنید، آیا بین این 90 میلیون این 10 تا وزیر لایق این بودن که سالها وزارت بهداشت بار عهده بگیرن؟ آیا ما افرادی بهتر از اینها نداشتیم؟ معاونین درمان ما بهتر از اینا نبودن؟ رؤسای بیمارستان ما بهتر از اینا نبودن؟ مسئولین خانه های بهداشت ما افراد لایق تری نمیتونستن باشن؟ مسئولین آموزشی ما، این همه اساتید نخبه متخصصین مختلف در رشته‌های سلامت داریم، اینها چرا رأس کار نباشن؟ بینندگان، برنامه ما داره به پایان میرسه، حرف خیلی زیاده. امیدواریم که اپوزیسیون ما و مخصوصا شاهزاده عزیز که من از هشتگ شاهزاده خردمند استفاده میکنم، واقعا هم تمام تصمیماتش و کارهایی که کردن از رو خرد بوده، به این مسئله و موضوع مدیریت و حکمرانی نظام سلامت به طور جدی بپردازن، چرا که توجه به این نکته میتونه باعث پیشرفت در سایر قسمت‌های کشور بشه. از مسئله اقتصاد، اجتماعی، سیاسی، همه موضوعات دوستان به موضوع سلامت در یک کشور بستگی داره. همونجوری در مقالم هم نوشتم، هیچ پیشرفتی با یک سری مردم غیر سالم به دست نمیاد و این نکته‌ای که مسئولین اپوزیسیون و همه فعالین سیاسی به این موضوع بپردازن. خیلی کم میشه در یک گزارش تلویزیونی، روزنامه‌ای، اخبار از مسائل مدیریت نظام سلامت چیزی شنید و این دلیل ضبط این برنامه بود برای شما عزیزان که مدیریت نظام سلامت بایستی بولد بشه، بایستی بیاد تو اخبار، بایستی بیاد تو روزنامه‌ها، بایستی به چالش کشیده بشن. تقریبا هیچ خبرنگاری در داخل هیچ وزیر بهداشتی رو تا حالا در این 40 سال به چالش نکشیده. گله و قر زدن و اینا زیاده، روزی صدها کلیپ میفرستیم به تلویزیون‌ها خارج که دارو نیست، اینه گرونه. دوستان، با اینا مشکلمون حل نمیشه. این حکومت رو بایستی سرنگون کنی با هم دیگه تا نظام سلامت ما خوب بشه، تا آموزش ما خوب بشه، تا درمان ما خوب بشه، تا پیشگیری در اولویت تصمیمات باشه، تا مسئولین خردمند و باسواد و متخصص و کارشناس در رأس امور باشن و الا همه شماها ضرر خواهید کرد، همه شماها درد خواهید کشید. فقط موضوع اقتصاد نیست. کدوم یک از شماها رضایت کامل از مدیریت دوران درمانتون رو برای هر کدوم از این بیماری هایی که نام بردم و داشتین؟ پس امیدوارم این موضوع رو جدی بگیرید و مخصوصا از سیاستمداران، روزنامه‌نگاران و تلویزیون ها و میدیا تقاضا میکنم به این موضوع سلامت بپردازید، چرا که با رهبری شاهزاده عزیز میتونیم نظام سلامت آینده ایران را به استاندارد روز برسونیم و همه مردم با شادابی و خوبی زندگی کنن. دوستان، وقتی کسی بیمار باشه یعنی شاداب نیست. وقتی کسی شاداب نباشه یعنی مغزش خوب کار نمیکنه که یه پروژه مدیریت بکنه. پس امیدوارم این نکته رو جدی بگیرید و در آینده ایران شاهد نظام سلامت سالم و تحت مدیریت افراد متخصص و کارشناسی باشیم که بتونن به شما بیماران عزیز بهترین خدمات را بکنن. پس در آخر باز هم تقاضا میکنم عزیزانی که توانایی کمک را دارید به ما بپیوندین، چرا که ما برای آینده ایران داریم زحمت میکشیم و من شخصا شاهد زحمات ده‌ها نفر از هموطنان در طی 1 سال جلسات مختلف بودم در انجمن ملی سلامت رازی و آرزو میکنم هر جا هستین شاد و تندرست باشین. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.